شما کارتون چیه؟ اینو بهم نگفتین. شما هیچ وقت نپرسیدی. منم گفتم چه بهتر. چی بگم؟ داداش چرا؟ برای اینکه شما کجا و من کجا. شما کجایین؟ من یه کارمند کوچیک تو شهرداریم. همین. اوه، پس خیلی کار ازتون برمیاد. حالا فهمیدم. برای این ماشین نمیارین که ماشینتون شناخته نشه. نه آقا شاید من ماشین ندارم. علتش اینه که به جز حقوقم چیز دیگه ای نمیگیرم. دارید میخندی؟ وقتی چیزی باور نکنم خندم میگیره، ولی قیافتونو که دارم میبینم باورم میشه. به خدا قسم تا حالا رشوه نگرفتم. علتش اینه که وقتی موقعیتش پیش میاد یاد پدرم میافتم. ایشون هم اونجا کار میکردن؟ نه پدرم فوت شده. خدا بیامرزه. روزی که رفتم اداره منو پیش خودش نشوند و گفت میدونی چرا کشورمون پیش نمیره؟ پیش که میره آقا دانیال. ایشون فکر میکرد پیش نمیره. گفت به خاطر لغزندگی رشوه هیچ وقت نمیتونیم تون بریم. یا مجبوریم وایسیم یا لیز میخوریم. دیگه همون شد. فرصت رشوه که پیش میاد من میترسم. حس میکنم دارم با مغز میخورم زمین. شما باورتون نمیشه؟ نه اولین باره که باورم شده، برای همینم دارم میخندم. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.